آریانا افغانستان یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور. گران و قدرمن دوستانو بیا هم د پوهنه رنا ده په دومه برخه کې ډیر ښه راغلاست. د ما سلامونه بیا هم ومنئ او هیله کوم چې خاصه توجه او پاملرنه د دې برخه د پروګرام ته هم ولرئ. بینندگان عزیز ارجمند، امیدوار هستم که باز هم توجه خاصه به قسمت برنامه ما بپردازین و البته در این بخش برنامه در مورد دو دختر جوان و غیور افغان که وکلای مدافع هستند و با تمام ممانعت‌ها مبارزه کرده و برای حقوق زنان در افغانستان فعالیت دارن و می جنگن و تحصیل خود ادامه میتن، امروز در استودیو با ما یکیشان است و این دو دختران جوان و وکلای مدافع، یکی منیره جان و آخنزاده و شمس جان مقصودی هستند که هر دو از پوهنتون چپمن روز جمعه هفته گذشته که با بورس‌های تعلیمی و یا فول اسکالرشیپی که داشتن با درجات عالی فارغ شدن و بسیار خوشحال هستم که منیره جان آخنزاده را امروز در استودیو با خود دارم. با نگفته نباید گذاشت که وقتی البته در محافل فارغ التحصیلی عموما یک نفر انتخاب میشه و همه شاگردایی که ممتاز و لایق هستن یک مضمون را بیانی را برای مجلس فارغ التحصیلی وارد به محفل می نویسن و از او جمله از یک نفر انتخاب میشه و برای ما افغانا، برای همه ما جای افتخار است که منیره جان نام افغانستان بلند بردن و مقاله و یا بیانی که نوشته بودن انتخاب شد از جمع تمام محصلینی که در رشته حقوق در پوهنتون چپمن فارغ التحصیل شدن. بیانیه و یا سپیچ منیره جان انتخاب شده بود و اونا بیانیه خود دادن و بسیار خوشحال هستم که امروز منیره جان در استودیو با ما هستن. منیره جان دیر خیر راغلی، دیر خوشحالیم سما سره این استودیو که مهربانی جان زغورم ده هر ستر مخ خپل سلامونه و نیکی هیله ګرانه در یانه افغانستان تلویزیون ته وړاندې کوم. تاسو نه مننه کوم چې موږ ته وخت راکړو چې دلته تاسو خبر تاسو راګه سو شبي تاسو سره خپل افغانان سره اوسو. دا واقعا موږ لپاره ویاړ ځای دی او زه ډیر خوشحالم چې نن تاسو سره یم په دې پروګرام کې. ډیر زیات تشکر منیره جان. منیره جان، در قدم اول اگر به بیننده های ما توضیح بدین که چطور شما در این پروگرام مثلا که اسکالرشیپی که گرفتین چطور گرفتین، چطور چی چیزا یعنی بود که شما به اصطلاح کوالیفای شدین که به این اسکالرشیپ بیاین، درباره تجربه تان و درباره پروگرام چپمن اگر صحبت کنین. خب بسیار خوب. این پروگرام از سال 2007 شروع شده که جوانایی که نو از 15 حقوق و شرایط فارغ می شوند و طبعا شاگردای ممتاز هستند و در راستای حاکمیت قانون در افغانستان کار میکنن و موافقت میکنن به اینکه کارهای خود ادامه میتن. به این پروگرام همه ساله اپلای میکنن، اپلیکیشن ها جمع میشه. بعدا از چند اپلیکیشن از تمام اونا چند نفر انتخاب میشه و از اونا امتحان گرفته میشه که ما خودم از این پروسه را گذشتاندیم که از ما در کابل در سفارت امریکا دوباره اینترویو گرفتن و بعدا به این پروگرام انتخاب شدم. وقتی که از پنل پاس شد باز به پانتون معرفی شدیم. ما خودم اول بر پانتون اوهایو معرفی کرده بودن، باز پانتون اوهایو که در تلفن امرم اینترویو کردن. پروگرامی را که من دلچسپی داشتم که قوانین بین المللی و مقایسه‌ای بود، اونایی پروگرام نداشتن. بعداً به پوهنتون چپمن روان کردن. باز پوهنتون چپمن هم از طریق تلفن امرایم اینترویو کردن و بعد از اینکه اینترویو کردن اینا هم اپروو کردن اپلیکیشن منه
بعد از او باز امو اسنادایی که ضروری بود گرفتیم و به ویزا اپلای کردیم و از این طریق آمدیم به پانتون چپمن. وقتی که به پانتون چپمن آمدیم اینا بسیار امرای ما همکار بودن و بسیار خوش آمدید گفتن ما را، حتی ای که از خود ایرپورت هم اینا ما را پیک کردن و تمام هاوزینگ و همه وسایلی که ما ضرورت داشتیم اونا را آماده ساخته بودن بر ما، یعنی هیچ مشکلی ما در اینجا نداشتیم، هیچ کمی نبوده. باز به مو شبش که رسیدیم ما به فردایش رفتیم در کلاسای خود اتند کردیم که بسیار ناوقت بود چون در افغانستان عید بود، ما خواستیم حداقل مو یک روزی ده با فامیل ما باشیم، دوم روزی در حرکت کردیم دیگه. بعدا همونطور کلاسای خود ادامه دادیم که بالاخره روز جمعه فراغت ما بود که شما دیدین زیادتر دوستای ما اشتراک کرده بودن، دوستای افغانایی که در اینجا هستن. بسیار سپاس میکنم از پیشان، احساس کمی فامیل ما رو به ما ندادن، آمدن اونجا با ما بودن، خوشی ما رو تجلیل کردن با ما. زیادتر دوستای ما مریم جان بودن، ریحانه جان بودن، برشنا جان بودن دیگه که نامشون چون نام خدا زیاد بودن به یادم نبودن. مشکلات لسان نداشتین؟ ما طبعا که آمدیم، ما چون پیش از این که به این پروگرام بیایم ما به دفاتر خارجی کار میکردم، با UN کار میکردم در راستای حقوق بشر و خاصتا فوکسم بر حقوق زنا بود. در حوجه ما زیاد مثلا گزارشات و چیزا رو با انگلیسی نوشته میکردیم و گزارش میدادیم. که آمدیم خوب بود، یک سلسله مشکلات داشتیم، باز اینا همکاری کردن با ما. خب باز هم چون زیاد وقت خود بر درس آمده بودیم، باز زیاد وقت خود بر درس گذاشتاندیم، مشکل ما خوب بود. سمستر اول کمی که مشکلات احساس میکردیم، سمستر دو بسیار خوب بود، اگرچه فشار درس زیاد بود چون ما پروگرام 2 ساله رو در 1 سال خواندیم. همه مسئولین این پروگرام ماستری رو در 2 سال میخوانند. باز ما ریکوایرمنت پروگرام ما می بود که باید ما ایره در 1 سال در 2 سمستر یا 9 ماه باید ایره تکمیل کنیم. همون عین پروگرام؟ عین پروگرام. باز مسئولینی که از سعودی هستن، از دیگه ممالک هستن، اونا در 2 سال میخوانند این پروگرام. ما در 9 ماه تکمیل کردیم و بسیار. چرا شما وقت کم داشتین؟ ریکوایرمنت پروگرام همی است، کمی پروگرامی که چیز میشه از طریق وزارت خارجه امریکا سپورت میشه این پروگرام به نام Public Private Partnership for Justice Reform in Afghanistan. این پروگرام از طرف وزارت خارجه امریکا کمک میشه. گفتم از سال 2007 تا حال و خوشبختانه امسال یعنی اولین سالی بود که تعداد خانوما که ما 6 نفر بودیم، 12 نفر بود مساوی بود، 6 نفر خانوما بودن، 6 نفر مردا بودن که اونا به دیگه ایالت ها درس میخواند. صرف ما و شمسی جان در کالیفرنیا درس میخواندیم. بسیار خوب، بسیار خوب. خب به اجازه ما دکتر استاینر هم با اسکایپ که یکی از پروفسورای چپمن هستن، شما عزیز که امروز آشنایی دارین و ما امروز با تماس شدم، خواستم که اونا رو هم با خود داشته باشیم که بعضی سوالای از اونا هم میخواستم در این مورد داشته باشیم، چون تلویزیون ما یک تلویزیون جهانی است و مثلا ما پیشون زیاد سوال می باشه و بعضی ها شاید بخواین که علاقه داشته باشن معلومات نداشته باشن در مورد تو یک پروگرام که برای همه یک معلومات داده شود. از این خاطر همکار عزیز هر وقت که آماده بودن دکتر استاین باز ما بگین، ولی تا وقتی که ما دکتر استاین برای با اسکایپ میگیریم میخوام از شما سوال کنم که تعداد شاگردایی که فارغ التحصیل شدن روز جمعه چی تعداد بودن تقریبا و چی تعداد برای می اسپیچی که بود، یعنی اسپیچ نوشته کرده بودن که اسپیچ شما دو جمله انتخاب شد؟ تعداد محصولین به ما دقیق گفتن نمیتونم چون تعداد نام خدا بسیار زیاد بود. در استادیوم تجلیل کرده بودن که فکر کنم از تمام کسایی کجا بودن از 1000 نفر زیادتر مردم موجب بود. منتها محصولین هم بسیار زیاد بود، کسایی که فارغ می شدن همه به پروگرام از طریق برای راست دیدن از تلویزیون. منتها اسپیچی را که ما چیز کردم ما در مدت 4 ساعت تو اسپیچ نوشته کردیم و بخاطر از اینکه امتحانایم بود فشار سرم زیاد بود. خب بازم ما هم تو گفتم نوشته میکنم روان کردم و ما مطمئن نبودم که انتخاب شود، بخاطر از اینکه ما یکی گفتم شاید زیادتر من نمیشناسن و
چیز داشتم که خب همه تو الله تاکالی دیگه روانش کردم. باز وقتی که من ایمیل دیدم از پروگرام کوردینیتر ما نوشته که بودن که در سال 2013 منیرا آخونزاده اسپیچش انتخاب شد و اسپیکر است دیگه. من بسیار سرپرایز بود بر من و هم خوش شدم و به این خوش شدم. یعنی افتخار تنها بر من نیست، گفتم افتخار هم بر من است، هم به پدر مادرم است، هم بر فامیلم است و بیشتر بر افغانستان است. به خاطر از اینکه افغانستان سال اول است که از مسئولین علم که از اسپیچ میته و او اولین بار از افغانستان باشه. بسیار افتخار بر افغانستان است. من خوش بسیار بر افغانستان شدم دیگه. این اسپیچ قراره که ایمیل را که دیدم که روان کردن به تمام مسئولین که همه اسپیچ ها روان شد، همه خواندن، بعدن باز چیز کردن به او رای دادن که از او اسپیچ من انتخاب شد. و آدم روزی که گریجویشن داشتیم از او یک روز پیش پری گریجویشن داشتیم که رادیوی که پی سی آمدن مصاحبه کردن، از ما پرسیدن که چطور من چی فکر میکنم که چرا اسپیچ من انتخاب شده بود. باز ما اونا رو گفتم که من باز از همسنفی خودم مثلا پرسان کردم که اونا چطور به من رای دادن. گفتن که اونا کوالیتی اسپیچ خوش داشتن که به خاطر از اینکه پیامی که من در اسپیچ داشتم به نمایندگی از همه بود و چیزی بود که اونا میخواستن که بشنون و گفته شود. به او خاطر باز رادیوی کی پی سی به من گفتن که نه، یک دلیل دگام داشت به خاطر از اینکه خودت بسیار سوشال بودی، بسیار رابط اجتماعی خوب با هم صنفی و دوستا داشتین دیگه. از خاطر اینا هم کوالیتی اسپیچ زیاد خوش کرده بودن و امروزی که اسپیچ هم خلاص شد من خودم یعنی نفهمیده بودم که چقدر اینا خوش کردن. وقتی که من استیج پایان شدم همگی بسیار خوش آمدید کردن و زیاد یعنی تقدیر کردن اسپیچ که بعداً من فهمیدم که بسیار اسپیچ خوب بود دیگه. افتخار به افغانستان است. شما واقعا که در شرایط ضیق و در وقتی که یک دختر جوان افغان اتو یک جای خود میرسانه با تمام کمبودیا، واقعا جای افتخار هستین. و یک گپ جالبی را که من میخوایم بگیم، از روز گریجویشن وقتی پایان شدم یکی از خود امریکایی بود مرا گفتن که چیزی که ما در میدیا میبینیم امروز خودت دیدیم، مفکوری ما تغییر کرد به این که بعد زنای افغان که ما فکر میکردیم اینال میفهمیم که زنای افغان خودشان میتونن که با خود کار کنن به خاطر پیشرفت مملکتشان، به خاطر پیشرفت حقوق زنان در افغانستان. و مرا گفت که تو میتونی یکی از زنایی باشی که بر حقوق زنان در افغانستان کار کنی و اینی تغییر بیاری. گفت چیزی که ما در میدیا دیدیم و ایره میگم که بگیریه هم شد، خودش بگیریه شد و گفت که ما چیزی که در میدیا دیدیم امروز تو را دیدم بسیار زیاد خوش شدم و زیاد تشویقم کرد. یعنی تنها اونی بلکه همگی که در اوجا بودن، چی خارجی بود داخلی ایرانی افغانی، همشون بسیار تشویق کردن مرا. بسیار خوب. خب حالا فعلا چون دکتر استاین با خود داریم و اگر به اسکایپ اونا را گرفتین باز اول با اونا صحبت میکنیم چون انتظار نمانن و بعد از او هم مریم جان آتش با خود می داشته باشیم و بعدا با صحبت های مقبول شما که همه بیننده ها حتما انتظار هستن که از شما زیادتر بشنون صحبت میکنیم. Dr. Stein, thanks for being with us. Good evening. Thank you. I'm happy to be here. Thank you. All right. Okay. Can you see us? Okay. Thank you very much again. I just want you to say a few things about first about Munira and Shamsia, and then about this program at Chapman University, please. Certainly. It's really been wonderful to have Munira and Shamsi as a part of the program. Our dean and our entire faculty are very appreciative of the chance to work with international students, lawyers from abroad, and Shamsi and Munira have certainly been really outstanding contributors to our program here at Chapman. They're smart, they're engaged, they're challenging, and they're very brave people too. So it's been really a privilege to work with both of them. They've done really well in all their classes. You know, they consistently, I think, score at or near the top in the classes that they're in, and the process that has brought them here has obviously prepared them very well, and we're just really delighted to have had the chance to work with them, to work with other Afghan students in the past, and look forward to working with more Afghan students in the future. Very good. So is this program only, does it include
other underprivileged countries too? How many students does each year is going to be sponsored through this program? And how long has this been going on? Well, the Chapman LLM program, of course, is open to students from America and from around the world. Shamsi and Munira are two Afghan students this year. We usually have a space for two Afghan students who are sponsored through the PPP, the Public-Private Partnership for Justice Reform in Afghanistan. And we've been really privileged to work with them for a couple of years now. There are, I guess, 10 to 12 students sent every year from the Public-Private Partnership, and they're sent to a variety of law schools across the country, from Harvard to Ohio Northern to Chapman. And we've been very, very privileged to have this Shamsi and Munira this year. 2 years ago, we had a student, and then, as I said, starting in August, we'll have two new young women also joining us from the program. From Afghanistan? Yes. So the students that you had before Shamsi and Munira, have you been in contact with them? Do you know what he or she is up to? And is the program, has it been effective? Are they making a good use of it? What can you tell us? Yes, absolutely. I mean, there have been a number of students in the program. I think this is the fourth year, of the program. The first couple of years was just a very small handful of students, but now it's been ramped up, I think, to 10 or 12. The previous student, Salma, has gone back and is working for a ministry in the Afghan government. She's actually involved also in an educational institute where she works on educating Afghan government employees on rule of law issues, on international obligations, and even on domestic law in Afghanistan and what it requires of government employees. So it's been very successful. She's returned and done some really great work, and we know that Shamsi and Munira will continue that tradition and really make a great contribution once they return. Very good. So has this program, like bringing these Afghan girls, has it impacted your other student population, like American students, to get involved and do something? Has it raised their awareness about Afghanistan? What can you tell me? Well, I think it's made a tremendous impact. Everybody gets to know, everybody knows about Shamsi and Munira. They've been such great, outstanding students, for one thing, so everyone notices that in the classroom. And even this year, at our graduation, as you may know, for the first time, Chapman added an LLM student commencement speaker to our graduation. For years, we've had the JD students vote and select a graduation speaker. And this year, because of the growth in our international program in terms of its numbers and its significance, our dean wanted an LLM student speaker. We put that to a vote of the students, and the students selected Munira. So I think that really is a testament to the impact that both she and Shamsi have had. We only have the two Afghan students, so it wasn't like there was a big ethnic voting bloc in their favor. A large number of students from a large number of countries had to select them, had to select Munira, and it was really wonderful to have her be our inaugural, our first LLM. Very, very interesting. So what did you like in particular about her speech? Well, it started off acknowledging that she comes from a challenging background, that Afghanistan has had a lot of challenges, and that it's therefore, I think, incumbent on people to rise to that challenge. It's one thing for any, average American student or professor to say, you have a responsibility to step forward and make a difference. But when it comes from somebody like Munira, it's, I think, a much more serious challenge, because she's not just, talking the talk, as we say in America. She's really walking the walk. So these students, Shamsi and Munira, when they say, you need to be brave and bold and step forward and take responsibility for your community, that's a different kind of message. That's not something that is a hollow challenge. That's a very real challenge. Very good. Would Chapman University be in contact with them once they leave to guide them further if they need any help or guidance? Oh, absolutely. We hope never to lose touch with our
students, and especially the outstanding students that we've worked with from Afghanistan. And I think we're also looking forward to them in the next couple of months providing a little bit of guidance to the students who will be coming next. I know Salma was able to speak with Shamsi and Munira and give them a little bit of advice when they were preparing for their enrollment here last summer. And now it's their turn to continue that tradition and I think help guide a little bit the new students who will be arriving in August. Well, it was a pleasure having you, Dr. Steiner, and thank you very much for all that you do for our Afghan students. Well, thank you, and again, we're really privileged and I'm really frankly honored to be able to work with such remarkable young women who come not only with a lot of bravery, but also with some tremendous intelligence. I mean, they have really just done so well, and we're so proud and so happy to be a part of this. Well, thank you very much and have a good evening. Thank you. خب دوستای عزیز ارجمند البته خودتان شنیدین که دکتر استاینر که یکی از پروفسورهای چپمن است و دایرکتور پروگرام حقوق است چقدر تعریف و توصیف از منیره جان و شمسی جان کردن که بسیار ببینین استعدادایی را که ما داریم در افغانستان و راستی که خانمی که به شما گفتن که یک با تمام محدودیت ها شما چقدر یعنی نام خدا رساندین واقعا جای خوشی افتخار است. امید میبخشین برای همگی این حال افغانایی که در خارج از کشور هم هستن برایشان امید پیدا میشه و میخواین زیادتر کمک کنن به افغانای خود زیادتر اگر اونا کمک چیزی از دستشان بیاید. ولی قبل از اینکه در این موضوعات هم از شما سوال کنم مریم جان آتش نوابی که به محفل فارغ التحصیلیتان هم آمده بودن و لطف کردن و از طریق مریم جان آتش بود که ما معلومات پیدا کردم در مورد شما و مرا با شما به تماس گذاشتن. از اونا هم دعوت کردیم که چون خودشان هم یک موکلی و اتورنی بسیار موفقی هستن خواستم که اونا رو هم در اسکایپ و روی خط بیارم که اونا هم حتما گفتنیایی برای شما و شمسی جان دارن. مریم جان سلام. مریم جان آتش نوابی شما هستین؟ برای اسکایپ نیستن هنوز؟ خب مریم جان تا وقتی که میگیریم توقع شما از افغانایی که داخل خارج از کشور هستند در امریکا و اروپا چی است؟ چطور ما میتونیم که دخترها و خانمای جوان به مثل شما کمک کرده بتونیم سپورتشون کنیم؟ خب ما در مدت یک سالی که تقریبا هم بیجا بودم زیادتر با افغانا در آخر معرفی شدیم. در طول مقر وقت تقریبا ما 3-4 نفر دوست افغان داشتیم که از طریق دیگه دوستای ما با ما معرفی شدن بودن. باز بعد از امتحانایم که بود خلاص شد یک پروگرام بود در به خاطر فندریزینگ وومنز رایتس ان افغانستان. در پروگرام مشترک کردم در اوجا با بیشتر افغانا معرفی شدم و واقعا زیاد خوش شدم اوجا افغانای خود دیدم و افتخار میکنم به اینکه اینا به اینجا شیشتن در امریکا هستن مگر هنوز هم به فکر افغانستان و مردمی که در افغانستان زندگی میکنن خاصتا خانم‌ها که قشر آسیب پذیر در افغانستان هستن به فکر اونا هستن و کوشش میکنن که از یک طریق خانمایی که در افغانستان هست اونا رو کمک کنن. دیگه ما به چیز دارم که اینا اگر دیجا هم هستن کوشش کنن که خانمایی که در افغانستان هستن اگر پروگرامای تحصیلی است اگر پروگرامای صحی است و مختلف پروگرام هست که اینا در افغانستان فعلا بران انداخته شده و از اینا توقع رو دارم که اونا را حمایت کنن چی از طریق کمکای مالی باشه چی کمکای تکنیکی باشه فرق نمیکنم. هدف ای است که بتونن که مو افغانا را در افغانستان کمک کنن خصوصا خانم‌ها را که در چند دهه جنگ در افغانستان دور ماندن. اگر ما مقایسه کنیم سالهای حال را با سالهای گذشته بسیار دستاوردهای بزرگی داریم. امروز که ما اینجا درس میخوانیم و خودش یک دستاورد بزرگ است یک تغییر بسیار مثبت است در افغانستان که سابق نمیتونست که زنای افغان برن به خارج تحصیل به خاطر همچی پروگرام ها برن. حالا میبینیم که روزمره بیشتر خانم‌ها به غیر از پروگرام های تحصیلی ماستری و دیگه به بعضی پروگرام ها به مجالس و کنفرانس ها و ترینینگ ها یا میاین. همین خوش یک تغییر مثبت است. میبینیم در پارلمان 25% خانم ها را داریم فعلا
که زیادتر به حساب مقایسه با دیگه ممالک بیشترین فیصدی است که ما داریم. این خودش یک تغییر مثبت است. ما امید به این دارم که اگر اینمی چیز سلسله تغییراتی که آمده و یعنی این صرف یک چند مثال بود، اگر در بخش تعلیمی فکر کنیم، در بخش صحی فکر کنیم، در هر بخش سلسله کارهای برای انداخته شده و یک سلسله پیشرفت داریم. درست است با مشکلات هم داریم، مشکلات هم است، یعنی نقاط منفی هم داریم، مگر بیشتر به طرف مثبت شگه بریم دیگه ما رو تشویق میکنه به اینکه به طرف مثبت کوشش کنیم، کار کنیم. اگر همچون پروگرام های ادامه پیدا کنه، مثلا این پروگرامی که است که ما ریجا میارن برای یک سال اینجا درس میخوانیم، طبعا نالجی را که ما میگیریم تنها نالج نیست که ما اینجا میگیریم، چیزی نیست که ما میآموزیم، بلکه اکسپریانس هایی که ما با محصلین دیگه ممالک میشینیم درس میخوانیم، از تجارب اونا استفاده میکنیم. خود از تجارب امریکایی‌ها که دیگه هستن، از اونا مثلا مختلف پرسنالیتی هستن، شخصیت های مختلف هستن، یعنی از هر لحاظ بر ما یک چیز میده، یک نالج میده که ما را بسیار کمک میکنه. وقتی که پس به افغانستان دوباره میریم کار میکنیم، یعنی گروپ دیگه میایه، بالاخره فکر کنم این گروپ از 100 نفر بیشتر میشه. وقتی که 100 نفر با هم جمع شوند برن در یک جامعه کار کنن، یک پاور بسیار زیادتر داشته می باشه از اینکه یک نفر دو نفر کار کنه. دیگه ما کنفرانسی که ما در واشنگتن داشتیم و خود وزارت خارجه امریکا دعوت کرده بود، من موجه برشان پیشنهاد کردم که شما بعد از اینکه پروگرام ختم میشه، می پروگرام که ما پس میریم، امید است که شما می اسکالرایی را که ترین میکنین در بین اینا کوردینیشن ایجاد کنین در افغانستان، وقت به وقت اول بگیرین که مشکلات اینا چی است و چه قسم میتونیم که می پروگرام تقویت کنیم که ادامه داشته باشه. چون من فکر میکنم که این پروگرام در بخش حاکمیت قانون بسیار موثر است. این حال ما که در طول یک سال درس خوانیم بسیار چیزا را آموختیم. درست است، من سابقا در بخش حاکمیت قانون کار میکردم، مگر چیزی را که آموختیم حالا میتونم بسیار با حاکمیت و بسیار به حساب قوت بیشتر به من داد که بتونم موافقتانه کار خود انجام بدم. و طبعا مثلا سابق من در یک پوزیشن کار میکردم، حالا دمو دفتر به من دیگه وظیفه داده شده که پس به پوزیشن بالاتر انتخاب شدیم. به خاطر چی که درس خواندم کانتریبیوشن بیشتر داشتم می باشم دیگه. این پروگرام یعنی یک مثالش است که میتونه از این طریق چیز شود در بخش حاکمیت قانون اگر ادامه داشته باشه بسیار کمک. همین قسم در هر بخش صحی و ایژوکیشن و دیگه این پروگرام ها بسیار موثر است. خب با شما صحبت ادامه میدیم. مریم جان آتش نوابی را با خود داریم، اگر اونا را مریم جان خوش آمدین. سلام به شما. اول میخوایم که از شما شخصا تشکر کنم از اینکه شما زمینه مساعد ساختین که ما با منیره جان تماس برقرار کنم و امروز بتونم در برنامه خود را داشته باشم. بسیار زیاد تشکر. اول تشکر نیست، من که خبر شدم از اید خانم گفتم باش که در فیسبوک پستش کنم میشه که دیگران تشویق شوند و اگر بخوایم دیدینشان در گریجویشنشان اگر برن معلومات از اون طریق میتونم که برای دوستای خود و دستیارم. دیگر خوش شدم که شما از اون طریق برای منیره جان به تماس شدین و امروز به برنامه تان خواستین. خب البته از تجربهتان در محفل فارغ التحصیلیشون چون شما رفته بودین اگر یک کم صحبت کنین خوش میشم. و اینکه نظر شما چی است؟ چطور مثلا شما خودتون چون یک اترنی هستین آیا یک کار آسان است که اینا کردن؟ چی نظر دارین؟ والا نخیر نیم شو اول که اندرشان معرفی شدم در او تا وقت کم بود تا وقت رفتنشان من تا که خبر شدم از این پنتون یا فارغ التحصیل میشم من گفتم که من امرای ریانا جان نیازی که یک اترنی اینجا مثلا کار میکنن از روی ما رفتین که یاره حمایت کنیم از خاطر که راستی یک کار بسیار کلان کردن که هم طالبی که آمدن در امریکا درس میخوانن به سطح ماستری پروگرام به نام LLM که ماستری در حقوق است. صنفایش این صنفایی است که ما خواندیم به دکترا. صنفایشان البته کمتر از 1 سال است مگر این صنفاست که یا میشینن امرای امریکایی ها درس میخوانن امرای دیگر شاگرد از کشورهای دیگر که میآیند دیگه به این که دو تا خانم افغان آمدن و میفهم دیگر مسترام هستن که بچه هم هستن که در امریکا در چندین پنتون حقوق در امریکا درس میخوانن و بسیار خوش بودم و این یک افتخار بسیار کلام است که تانستن نه تنها که آمدن به این پروگرام درس خواندن در چندین صنفای خود اول نمره شدن. او رو شاید منیره جان نگفته باشه منتها در پروگرام
گراجویشنشان بود نام و امرای شمیلا جان ببخشید نامشان شمسیه جان مسعودی در 4 صنف خود اول نمره شده. نام خدا. این تا یک افتخار کلان است. بسیار زیاد تشکر. خب بسیار تشکر مریم جان از اینکه شما یک خانم بسیار فعال هستین خودتان و با وجودی که 2 فرزند هم دارین، هم یک مادر بسیار خوب هستین، میرسین به فرزندایتان و هم در هر ساحه، در هر مؤسسه خیریه، در هر جای ما شما رو میبینم که همیشه فعالیت دارین و همکاری دارین، واقعا قابل قدر هستین و شما خودتان هم یک نمونه و رول مدل بسیار خوب هستین بر خانم‌های جوان افغان. تشکر. شما مهربان هستین. آدم گفته نشه که اتونیت کردن به هر چیز برسه. روزای میشه که من نمیتونم به اولادای خود برسم از خاطر کار و مسئولیت ها. منتها بازم اولادای اینجا که داریم از نگاه درس، از نگاه خانه و چیزا هر چیز نام خدا دارن و اگر هر کدام ما بتونیم یک چند ساعت خود به کارهای خیریه بتیم، به یک قسمت خوب میشه که یک کمک کلانتر شد به فامیلای دیگه به او هدف آدم یک چند ساعت هر هفته خود بته اخذیات نیست به زندگی ما در اینجا. تشکر. با شما خداحافظی میکنم مریم جان. بازم بسیار تشکر که آمدید. بسیار تشکر. بسیار مریم جان. خواهش میکنم. خب در این قسمت برنامه میخوایم که از آقای اموین شهریار که HS Digital Memories در دستش قرار دارن بسیار از اونا اظهار سپاس کنم که اموین جان هم آنقدر همیشه در کارهای خیریه همیشه حاضر هستن، همیشه آماده هستن کمک میکنن و اسپیچ منیره جان که چند لحظه بعد میبینین، اموین جان البته والنتیر کردن و رفتن بدون از اینکه کدام پول بگیرن، خودشان فیلم برداری کردن و اسپیچ آماده ساختن و امروز هم با ما چون برنامه ما 2 بخش داشت با مدرسان از کار میایم، بر ما بسیار مشکل بود که منیره جان از را بگیرم بیارم و اموین جان لطف کردن اونا هم آوردن اسپیچشان هم بر ما به ظرف بسیار مدت کوتاه آماده ساختن که بسیار از آقای اموین شهریار از HS Digital Memories که همیشه کارهای خیریه میکنن بسیار ممنون و سپاسگزار هستم. با آل میریم اسپیچ منیره جان میبینیم و میشنویم و بعدا برمیگردیم و صحبت خود ادامه میدیم. LM graduates have chosen Munira Akhundzada as their speaker. Munira Akhundzada of Afghanistan. Thank you. Respected Chancellor Stropa, Dean Campbell, honorable professors, distinguished guests, brilliant graduates, family members, good evening. I feel greatly privileged to be part of this wonderful graduation ceremony. Graduating is a huge honor for me, simply because I have been bestowed the chance to accomplish something I never thought I would. And it is simply because of the fact that I belong to a country that is known for war, destruction, miseries, and violations called Afghanistan. It is just like a dream came true, a dream that millions of people around the globe wish for, but only a few lucky ones embrace the opportunity to explore. Of course, I am one of those lucky people. Our time together seemed to have passed in a flurry of activities. Courses attended, grades attained, extracurricular activities, social events, and lessons learned. From this moment on, we will be confronting new horizons and challenges. Some of us may stay closer to home, some may move slightly further away, and yet others may find themselves on a totally different continent. Wherever we may find ourselves, and whatever challenge we may have chosen to follow and explore, we have to hold true to what shaped our yesterdays. Acknowledge and appreciate what we are today, and dare to be all that we can be tomorrow. As the graduating class of the law school, we need to express our gratitude to wonderful opportunities that we were exposed to.
Our thanks must go to our Honorable Dean, distinguished faculty, and all the diligent staff and the management of the law school. I would like to pay great tribute to the wonderful teachers who have all guided and shaped us. Your role has been hugely instrumental in molding our youth and our hope for the future. Today's achievement may fade or even be forgotten. The applause may become a distant memory, and our degrees of accomplishment and medals may gather dust on a shelf or in a drawer. But you will always be remembered for caring enough, for helping someone, for making someone feel special, and for being the kind of person that others enjoy spending time with. We are privileged to have attended this school that offers a world-class education. As we make a relatively smooth transition into life beyond school, I am sure that the fine education that we received will stand us in a good state time and again. Our thanks must also extend to our parents and guardians. They have remained committed to our education. But more importantly, they have remained committed to us. They have stood by our sides even when things may have seemed a bit rocky, steadfast and constant. Ladies and gentlemen, as we face and tackle the inevitable changes, we shall hold true to ourselves. We shall remember to hold on to our value system, our work ethic, and most importantly, our humanity. It is these qualities that will guide us further on our journey ahead. Today we stand on the brink of the new chapter in our lives. Take a moment to reflect on everything that we have achieved. Take a moment to look back and to see and appreciate just how we have all come. Today is our opportunity to acknowledge our accomplishments. Some may have achieved more than others with relative ease. Some may have had to work harder and may have had to dig deeper to meet the challenge, and perhaps some may have had let the opportunities pass by them. Either way, today we need to acknowledge where we are. We may find that our time in law school was time well spent, and we may regret some of the opportunities that we allowed to slip by. Acknowledge them, accept them, and then prepare to move on to tomorrow. You need to dare to dream to be all that you can be tomorrow. It has been said, the person who goes farthest is generally the one who is willing to do and dare. This is the challenge that lies before us this evening. Dare to be all that you can be. Dare to be all that you can be. Dare to chase your chosen career. Dare to excel. Dare to go the extra mile. Dare to show compassion. Dare to make your mark in the world. Dare to have empathy. Dare to be the best you can be, and then do it. Dare to be all that you can be. Many thanks and fondest best wishes go with you all. Thank you. باز هم از HS Digital Memories با آقای امورین شهریار بسیار ممنون سپاسگزار هستیم که تانستن این اسپیچ با وقت کم و بسیار مقبولی و بسیار پروفشنال به ما به دست ما قرار دادن، به اختیار ما دادن. بسیار زیاد تشکر و با آرزوی موفقیت ها و همکاری های هرچی بیشترشان هستم. نام خدا دیر خواهسته آقای دیر پجارت دیر تاس ایس اصلا په د تحصیل لاندې هم نه ویتلی څه فکرم که وقت سې د سپیچ هم تاسې ولوسته په فکر
سنگ تاسه پدس جرأت نام خدا ما چې کله سپیچ ورکول زه په خپل هغه سپیچ کې وم، په هغه صحنه کې وم، ځکه چې بعضې خبرې ډېرې د احساساتو او زه چې کله د سټیج نه راښکته شوم چې پروګرام ختم شو، موږ چې لاړو هغې نه وروسته زه پوه شوم چې ټول خلک ورته ژړل. بیا چې پروګرام نه وروسته د هر یو راتله ما سره به خبرې کول، پوښتنې به کول، زه یې تشویق کولم، یعنې هر یو چې ما ته ویل هغه ژړل، د هغې سترګې د اوښکې نه ډک و. دا زما یعنې هغې پورې زه دومره پوه شوې نه وم چې زما د سپیچ دومره اټریکټیو دی، دومره تاثیر یې کړی دی ټول ګډون کوونکي باندې. هلته چې هغې نه وروسته چې زه پوه شوم چې دا دوی راته وویل، زه تشویق شوم او ما ورته ویل چې دغه د دوی خبرې او د دوی حمایت د هغه دا نوره ماته انرژي راکوي، نوره ماته قوت راکوي چې زه وشم کولی چې په خپل ژوند کې مخکې لاړ شم. کوم اهداف چې زه خپل ژوند کې لرم کولی شم چې هغې دپاره نوره مبارزه وکړم. یعنې دا ماته دا پیام راکړو چې زه یعنې کولی شم چې څه اهداف لرم هغه ترلاسه کړم. یو ځل زه خپل دوستان سره ناست وم او حتی په دې پروګرام دپاره چې ما انټرویو درلوده چې کله مخکې دی نه چې سکالرشپ دپاره انتخاب شم، رانه پوښتنه وکول چې آینده کې ته څه غواړئ چې وشي. نو بیا ما ورته ډېر جیک ګول وویل، هغه وویل چې څنګه تاسو دومره جیک ګول انتخاب کړی، هدف انتخاب کړی. بیا ما ورته وویل چې دا ځکه چې زما هغه دا دی چې زه همیشه کوشش لرم چې همغه جیک اهداف انتخاب کوم، حداقل که هغه جیک ته ونه رسېدم هغه لاندې ته رسېږم. نو د دوی دا تشویق و دا حمایت، د دوی دا احساسات خپرولو، زما تقدیرول، دا راته یعنې یوازې زموږ د افغانان نه بلکې د امریکایان چې هلته و، ایرانیانو، نور ټول خلک چې هلته اشتراک یې کړی و، دا راته دا احساس راکړو چې زه یعنې د یو افغان ښځې په صفت ما کې دا توان شته دی چې زه وشم کولی چې د افغانستان د ښځو دپاره، د ښځو د حقونو دپاره کار وکړم، چې دا زما یو د خوبونو نه او یو د غټو اهدافو نه دی چې زه وشم کولی چې یو اساسي کومک د افغانستان د ښځو دپاره وکړم. همدا اساس زه غواړم بله پوښتنه که منحص یک قانوندان و یک زن تحصیل کرده به نظر شما راه حل برای وضع حالت زنان در افغانستان چی است؟ به خاطر وضعیت زنای افغانستان که فعلا در افغانستان است، قسمی که پیشتر ما اشاره کردم بسیار تغییرات مثبت را ما داریم. خب باز هم یک سلسله مشکلات را در افغانستان ما داریم. یکی از راههایش که من فکر میکنم که میتونیم این مشکلات دور کنیم این است که خود تعلیم چون یکی از عواملش عدم تعلیم است در افغانستان که چون چند دهه جنگ باعث شده که تمام افغان‌ها از تعلیم دور ماندن. یکی از راه ها است که اونا ایژوکیت شوند، برشان تعلیم مهیا شود، بیشتر درس بخوانند. یکی از راههایش است که مشکلات میتونن اونا از حقوق خود خبر میشن، میفهمن. تنها زنان نه بلکه مردا هم وقتی که از حقوق زنان خبر شوند بفهمن که در اسلام چیست. یعنی ما حقوقی را نمیگیم که غرب میگه، حقوقی را میگیم که در اسلام، یعنی حقوقی را که دین اسلام بر زنان داده و در هیچ دین در هیچ مذهب نیست. یعنی دین مقدس اسلام در بین زن و مرد فرق نکرده، مگر چیزی که ما میشنویم، چیزی که میشنویم میبینیم و عیب گفته شما در مسلمانی ماست و عیب در است که ما میگیم که مسلمان هستیم، کلمه میخوانیم که لا اله الا الله محمد رسول الله، مگر نمیفهمیم که تحت می کلمه چی است، در اسلام چی است، از این خبر نداریم. دیگه وقتی که اونا خبر شوند که در اسلام چی است طبعا او را رعایت میکنن، حقوق زنها به جای میشه. و دیگه یکی از راههایی که من پیشنهاد میکنم که به انگلیسی ما میگیم accountability، پاسخگویی، که مثلا اگر یک جرم صورت میگیره اما مسئولیت قبول کنه، مجرم باید مجازات شوه. چیزی که قانون گفته به او باید چیز شوه، به اساس او باید مجازات شوه. وقتی که ببینن که یک نفر مجازات شد طبعا نفر دوم جرأت نمیکنه این کار کنه. وقتی که ما میبینیم اکثر به اساس مشکلاتی که در افغانستان است به دلیل مختلف عوامل باعث میشه که مثلا زیادتر مجرمین یا فرار میکنن یا که به پنجه قانون سپرده نمیشن و این میتونه که یکی از راههایی باشه که این مشکلات از بین ببره.
و خوشبختانه قانونی را که افغانستان در سال 2009 تصویب کرد، قانون به اساس فرمان رئیس جمهور، قانون منع خشونت علیه زنان، تطبیق قانون به نظر من اگرچه قانون پاس نشده از پارلمان، ولی بحثای بسیار زیاد سردی روان است که قانون پاس شود نشود، مخالفت هم داره و چیز داره و من عمومی گفتم میتونم که تطبیق قانون، پاس شدن از این قانون از پارلمان و تطبیق از این قانون یکی از راههای حل برای وضعیت زن است، چون این قانون یکی از گام های مثبتی است که دولت افغانستان گرفته به خاطر پیشرفت و حمایت حقوق زنان، که یعنی یگانه قانونی است که 23 موارد خشونت محکوم کرده و مجازات برش پیش بینی کرده که او به شمول مثلا ازدواج های اجباری، ازدواج های اطفال و مختلف تا در بخش یا اسنادهای بین المللی را که افغانستان با او متحد شده، یکی از کنوانسیونایی که از کنوانسیون بین المللی رفع تبعیض علیه زنان، مواردی که در اوجست طبعا بخش تعلیمی زنان هم شامل است، بخش صحی زنان هم شامل است که خوشبختانه دولت افغانستان در این بخش هم اقدامات را شروع کرده که بخش حقوق بشر در وزارت عدلیه ایجاد کردن به خاطر تطبیق از این کنوانسیون ها که چه قسم میتونن اینا را تطبیق کنن و پس گزارش بدن به سطح بین المللی از تطبیق از این. طبعا مواردی که تکر با شریعت نیست دیده شود، ببینیم که آیا اون موارد در قوانین ما منعکس شده نشده. اگر نشده پیشنهادات به صورت بگیره که میتونه او یک از راههایی باشه که خلاهایی که فعلا ما در قوانین خود داریم، طبعا خلاهای بیش زیادی در قوانین خود داریم و خوشبختانه وزارت عدلیه می بخش حقوق بشرش یکی از فعالیتایی که اینا میکنه همین مرور قوانین در روشنایی اسناد بین المللی است که خود همین سیدا شاملش است. سیدا برش میگن، همین ما که سیدا میگم هدف ما همین کنوانسیون بین المللی رفع کلیه تبعیضات علیه زنان است که این تطبیق قانون، پاسخگویی، سپردن مجرمین به پنجه قانون، مجازات شدن اونا، خود تعلیم به شمول طبعا در قدم اول تعلیم اسلامی که باعث میشه که این همچون مشکلات از بین ببرن. خب میتونیم به جایتون یک سوال از بیننده ها هم میگیریم. بله بفرمایید. سلام خانم ارسلا، احترامات من رو بپذیرید. سلام و احترام به میهمان گرامی شما تقدیم میکنم از پروگرام سارا موزنده و به شما تشکر میکنم و سوالی که من دارم یک سوال است و همچنان نظر میشه که موضوعات بسیار خوب و جالب است، اما در افغانستان مظلوم اما رایت خود باید فهمه. در افغانستان بدبختانه کسی که مظلوم است او نمیفهمه که چی مستحق است و چی کار کرده میتونه. اینا هم گفتم مطبوعات و دانشمندای میشه که به مطبوعات و تلویزیون‌های آزاد گفته شود کمی قسمت از اونا را برایشان باید تشریح شود که شما خانم سر شما که اینی ظلم میشه، شما اینی حق دارین و به اینی مرجع میتونین که تماس بگیرین. شما بیننده محترم به صورت مجانی چیزا را پخش کرده برن همیشه تا که یک درس شو برای مردم. تشکر از شما، تشکر از پروگرامتان، خوش باشین. نظر خوبتان. تشکر از شما. و البته تاسه هم شما ما هم اشاره کردم که یکی از عدم آگاهی یکی از مشکلات است که فعلا ما داریم، مثلا زنای افغان که از حق و حقوق خود با خبر نیستن. و آیا وقتی که یک وکیل میره از یک زن و از یک شخص دفاع میکنه، آیا وکیل وظیفهش است که باید برای زنا بفهمانه که تنها همون گفته های از اونا را به کورت به قاضی میگن، و یا که وظیفهشان است که باید برای مو نفری که نمایندهش هستن برایشان بفهمانه حقوقشان چی است؟ خب ما بگیم که خوشبختانه مثلا مثال ما چون عملا کار کردیم، یعنی من از دید خود میگم که در اوایل وقتی که من کار میکردم من مسئول بخش خانوما در 4 ولایت شرقی بودم در دفتر سیاسی ملل متحد در افغانستان. مسئول 4 ولایت بودم که من در سالهای 2003 2004
به یادم میاد که حتی وکلای مدافع اجازه برشان نمیدادن که به نظارتخانه برن مظنونین، خصوصا چون سر کارم با قضای خانما بود که اونا اجازه داده نمیشد که برن دوسیهشان رو ببینن یا خانما رو ببینن، یا اونا نمیفهمیدن که حق زیره دارن که وکیل داشته باشن. مگر بعد از اینکه یک سلسله پروگرام های آگاهی ما تدویر کردیم، نه تنها ما نبودیم بلکه خود ادارات دیگه مثلا کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان، ریاست امور زنا و دیگه ارگانا، آل مثلا وکلای مدافع میتونن با گفته به انگلیسی بگیم که ایزیلی میتونن که به نظارتخانه و به دوسیه مظنونین دسترسی داشته باشن. یعنی اگر یک خانم سابق مثلا یک خانم که خشونت قربانی خشونت می بود او را می آوردن به نظارتخانه. نظارتخانه جایی است که اوجا مظنون میره، یعنی قربانی خشونت نباید اوجا بره. مگر خوشبختانه مثلا ما پناهگاه یا شلتر داریم در اوجا، مثلا خانمایی که یا مثلا مراکز ارجاع که میگن یا مراکز حمایوی زنا که خانمایی که قربانی خشونت می باشن دفعتا جایی بود و باش ناشنا باشن برده میشن در اوجا نگهداری میشن و در اوجا پرالیگل هستن که اونا را میگن از حقوقشان، مثلا که اینا حق دارن که وکیل داشته باشن اگر میخواین. اگر میخواین که خودشان طبعا خودشان خو ایژوکیشن دارن، اکثریت به یه چیز میکنن که وکیل و برشان وکیل مهیا میشه و خوشبختانه است که وکیلا اکثرا رایگان کار میکنن، از طرف ارگانا برشان معاش داده میشه و اونا رایگان با متهمین و مظنونین کار میکنن. دیگه این یک از تغییرات مثبتی است که اما داریم اکثر مشکلات مثلا در ساحات دوردست مثلا شاید به دسترسی نداشته باشن. مگر ای خودش که دمی ساحاتی که تغییرات آمده امی اگر امی کدام گفته چیزا که می حل زل اگر ادامه پیدا کنه طبعا به ساحات هم میرسه. یعنی این چیزی بود که من یادآوری کردم. تشکر از برادر ما که گفتن و گفتم که عدم آگاهی یکی از دلایل امی است این مشکلات. یک سوال آخری چون وقت برنامه بسیار کم مانده، آیا قاضی های طبقه اوناس در افغانستان تحت تهدید هستن و مخصوصا که اگر قانون به ضد مردا باشه و اینا از زن دفاع میکنن، آیا تحت تهدید هستن؟ آیا مسئولیتشان در امور قضایی در خطر است؟ بله، تنها قاضی ها نه، به صورت کل تقریبا فکر کنم که 1700 قاضی تقریبا اگر ما اشتباه نکرده باشم در افغانستان داریم که از اون جمله 160 است چقدر از خانوما هستن. یعنی تنها در عرصه قضا نه بلکه در هر عرصه که خانوما کار میکنن تهدید برشان مواجه است. به شمول خودم که ما کار کردیم چند سال با زنا به مدت ما 2 سال میشد کار میکردم در مختلف بخشا، چندین بار به ما تهدید مواجه شده. همچون تهدید به طبعا قاضی خانمایی که قاضی هستن اگر چیز زیادتر جرئت نمیکنن که با پوزیشن های بالا کار کنن. مثلا در شورای عالی استر محکمه ما خانم نداریم، 9 اعضاست، تمامش چیز هستن مردا هستن. یعنی چانس برشان است ولی از ترس مسئولیت خانم اول سرزی بحث روان است که چه قسم میتونن یک خانم در شورای عالی استر محکمه باشه. یعنی یکی از عوامل عمده است که خانم‌ها جرئت نمیکنن مشکلات امنیتی است. این مشکلات است، یعنی در هر بخش کار میکنن، اگر دکتر است، اگر انجینر است، اگر قاضی است، اگر سارنوال است، اگر وکیل است، تمامشان مشکلات دارن. شما چند در میدیا شنیده باشین خانم رئیس امور زنای ولایت لغمان چیز کردن، به قتل رساندن، بعدا معاونش سرپرست شد رو به قتل رساندن. اینال میگن هر کسی که دو به چیز بیایه برش خطر مواجه است. دیگه خطر خواه است. خود طبعا اگر ما خطر را نبپذیریم، قربانی را نتیم، پس کی خیر کار میکنه؟ خود طبعا یک تعداد باید خطر را بپذیره، قربانی بده تا ای که به گفته به چیز انگلیسی میگن که جنریشنی که بعدا از ما میای حداقل برزونا را باز باشه که اونا پیش برن. اگر ما جرأت نکنیم، کسایی که بعدا از ما میان اونا هرگز جرأت نمیکنن. ما همیشه میگم که شاید وقت بیایه که ما شاید زنده باشم، ما که از وقت پیدا شدیم در افغانستان صلح نبوده. ما میگم که امکان داره که تا زنده باشم صلح نیایم، مگر خوش به این هستم که حداقل اگر به من نیست به
جنریشنی که کسایی که بعدن از ما میه به اونا خواد بود، چون که ما کوشش به می داریم. اینمی آرزو ما را انرژی میده، قوت میده، ما را زنده داشته. یکی از مصاحبه‌ای که ما با یکی از خارجی ها داشتیم، امریکایی جا گفتن که ما یک چیزی که در شما دیدیم، شما بسیار پیشند هستین، شما چرا این چیز دارین، باصل هستین. گفت که چرا، دلیلش چی است؟ میگم گفتم که ما هوب داریم، آرزو داریم به اینکه اگر بر ما نیست بر آینده. گفتم دلیلش است که بخاطر از اینکه از روزی که ما پیدا شدیم جنگ است و ای که ما زیادتر در مشکلات بودیم، اما ما را حوصله ما را چیز کرده، زیاد کرده و ای که ما میبینیم که تغییرات مثبت کمی را که میبینیم فعلا وجود داره، این بر ما امید میده که ما کوششای خود ادامه بدیم که حداقل اگر بر ما نیست بر کسایی که بعد از ما میای به اونا خواد بود. و واقعا بسیار میخوایم که صحبت های ادامه داشته باشیم. وقت برنامه دوستای عزیز ارجمند معذرت میخوایم که لاینایتان نگرفتم، ولی اگر روی خط باشین بعد از اینکه خداحافظی کردیم پشت خط تلفن‌هایتان میگیریم. اگر شما برای منیره جان سوالایی داشته باشین یا گفتنیایی دارین بعد از ختم برنامه میگیریم، چون از اندازه زیاد رفتیم و رضا جان هم سخاوت کردن و باز هم از HS Digital Memories آقای امین شهریار بسیار ممنون و سپاسگزار هستم که این زمینه رو مساعد ساختن که ما بتونم که منیره جان رو با خود به استودیو داشته باشم. اونا رو آوردن و همچنین ویدیوی گریجویشن شان اسپیچشون و بسیار مقبولی گرفتن. بسیار زیاد تشکر منیره جان، واقعا که یک دختر بسیار لایق و نام خدا دلیر و شجاع و با جرأت با لیاقتتان که برای همه بیننده های ما متأخر هستن، دلیلی که لاینای تلفن پر میشه و خالی میشه و من متاسفانه لاینا رو گرفتن نمیتونم. امیز فکر میکنم که بسیار برای همه امید بخشیدین که ما یک دختر جوان لایق داریم و مثل امثال شما حتما در وطن ما هست، ولی ما خبر نداریم و زمینه برشان مساعد نیست و تمام این مشکلات دشواری ها شما به یک جای خود رساندین. موفقیتتان از خداوند بزرگ همیشه میخوایم و همیشه ما افغانایی که در غرب هستیم از ما امر ما به تماس باشین. انشالله که میشه ما براتون یک مصدر خدمت شویم. انشالله حتما در تماس هستیم. تشکر از شما، تشکر از تلویزیون اریانا افغانستانی که با ما وقت دادن که چند دقیقه با شما و با بیننده‌های عزیز خصوصا افغانا هستم. زیاد خوش هستم. تشکر از بیننده ها، از شما. روز خوش باقی به همه و با تشکر از رضا جان عزیز که همکار بسیار با حوصله و خوب ما که برنامه رو به ما امر ما پیش میبره و بسیار مقبولی و شما بینندگان عزیز ارجمند که همیشه برنامه را پشتیبانی میکنین. برنامه امروز به همینجا به پایان میرسانیم. تا هفته آینده خداوند یار و مددگارتان. خداحافظ. آریانا افغانستان یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغان‌ها در خارج از کشور